این نقاشی رو من خیلی دوست دارم، خیلی زیاد میبینمش، خیلی اصلا برام جالبه. قبل از اینکه برسم به اینکه موضوعش چیه، این آدما کیان و اینا، این نقاشی مال 500 سال پیش رافائل کشیده. منم از نقاشی سر در نمیارم واقعا، ولی همین رنگاش، این نارنجیش و این آبیش و اینا یه طوری بود که اینا منو کشید، یعنی برای رنگ و لعابش اومدم واقعا. ولی بعد به خاطر داستانش موندم، آدمایی که توشن و داستانی که سعی می‌کرده بگه اینا، و اصلا این یه کاری کرد که زیاد ببینمش. اصلشو دیدم، بعد کپیاشو مثلا حالا رو دیوار موزه‌ای جایی، رو مانیتور، خودم این طرف اون طرف ببینم، از دور ببینم، از نزدیک ببینم، از خیلی نزدیک ببینم. و انقدر دیگه بعدا دربارش فکر کردم و خوندم و اینا، فکر کردم که دوست دارم با شما هم دربارش صحبت بکنم، درباره این نقاشی معروف رافائل از 500 سال پیش به نام مدرسه آتن یا مکتب آتن، The School of Athens. اول بریم روم، این فرسکوی اثر رافائل رو که حدود سال 1510 میلادی کشیده شده. آمده مهمترین فلاسفه تاریخ رو، اندیشمندان تاریخ رو از دید فرهنگ و زمانه خودش تصویر کرده. کی؟ دوره رنسانس، دوره‌ای که نقاشی داره دیگه از اون حالی که در سده‌های میانه داشت در میاد. اون موقع مثلا همش پروپاگاندای مذهبی بود و واسه موعظه و اینا میکشیدن. مردم هم نمیتونستن مثلا کتاب مقدس رو بخونن، برای اینکه داستان رو تعریف کنن میومدن نقاشی میکشیدن براش. الان ولی نه، الان دارن از نقاشی استفاده میکنن، مثلا جا داره باز میشه که حالا یه بیان تازه، حالا یه تفسیر جدیدی، آرتیست داره فرصت پیدا میکنه که حالا نه فقط وقتی داره برای خودش مثلا هنر لیبرال و اینا خلق میکنه که هیچ، حتی وقتی داره تو کلیسا نقاشی میکشه، حتی وقتی داره در مهمترین کلیسای همه دنیای کاتولیک نقاشی میکشه، چشش فقط به آسمون نباشه، بتونه انسانها رو هم ببینه، از آدمای مهمم بگه، از اهل فکر، اهل دانش قبل از مسیحیت، بره عقب، بره چند قرن عقب، بره به جهان باستان، فلسفه و اندیشه و علم در دوران باستان، اونا رو نگاه کنه، رنسانس دیگه، تولد دوباره است، اینا رو بیاره بیرون. این نقاشی از این نظر خیلی تصویر جالب و مهمیه. ما هم نسبت بهش کنجکاو بودیم، یه دفعه هم دربارش یه اشاره کردیم، فهمیدیم شما هم خیلی کنجکاوی، دوست دارید دربارش ویدیو بسازیم، صحبت کنیم و اینا. دنبال فرصت هم بودیم، منتها نگاه کردیم دیدیم که خب شاید بشه یه کار جالب تری کرد. تو این نقاشی کسی اومده از دید جهان کاتولیک رومی تصویری از بزرگان دنیای اندیشه داده. یه کسی اگر میخواست این طرف دنیا بکشه این نقاشی رو، در غرب آسیا، خاورمیانه، دنیای ایرانی، اسلامی، هر اسمی که شما فکر میکنید براش درست تره، اونجا اگه میخواست بکشه، اون چطوری میکشی؟ کیا رو می آورد؟ کیا رو نمی آورد؟ کیا رو میذاش وسط؟ کیا رو میذاش دور؟ کیا رو اصلا حذف میکرد؟ اصلا اون روایت از فکر چقدر شبیه یا متفاوت بود با این روایته؟ و بعدش هم این تفاوت‌ها و شباهت‌ها چی به ما میگه؟ چند نکته جالبم از اینا، حالا قضاوت شخصی ما دیگه، برداشت شخصی ما، اینا هم حالا آخر ویدیو دربارش صحبت می‌کنیم. منتها این قصه یه گرفتاری داشت، اونم این که نظیری متناظری برای نقاشی مکتب آتن نیست، پیدا نکردیم ما. اولا که خب نقاشی و اینا که این طرف دنیا نبود، ممنوع بود و حالا داستان داشت و اینا، ولی نقاشی این که مثلا آدما رو بکشن خیلی باب نبود، یا حداقل ما نتونستیم یه چیزی پیدا کنیم که دقیقاً همسنگ این باشه. منتها یک کتابی پیدا کردیم که کتاب مهمیه، کتاب خیلی جالبیه و فکر کنم به درد این کار خیلی میخوره. کتاب خیلی شناخته شده نیست، من اسمشو نمیدونستم از قبل، ولی بعد دیدم که با این میشه این کارو کرد، میشه اینا رو گذاشت کنار هم، چون این کتابم اومده درباره یه سری آدمای مهم تاریخ فکر و اندیشه و فلسفه حرف زده. چندقدر فاصله زمانی داره با این نقاشیه، ولی آدمای مشترک و ایده مشترک انقدی توش زیاده که میتونی بشینی یه چشت به نقاشی مدرسه آتن باشه، یه چشت هم به این کتاب تاریخ الحکما باشه، تاریخ الحکمای قفطی، بعد ببینی که این دنیاهای به ظاهر متفاوت چقدر به هم وصلن، چقدر به هم شبیهن. نقاشی کجاست؟ نقاشی گفتیم تو واتیکانه، حالا نسخه های دیگه هم ازش هست، جاهای دیگه هست و اینا، ولی اصلش رو دیواری اتاق کتابخونه اقامتگاه پاپ در واتیکان کشیدن 1510 به سفارش پاپ جولیوس دوم، همونی که سفارش داده بود سقف کلیسای سیستین رو هم میکلانژ بکشه.
پاپ خیلی جنجالی و سیاستمدار و نظامی مسلک و اینایی که آغاز دوره صفویه در اروپا یکی از چهره‌های مهم بود. گفتش که رافائل یکی از نقاشا و هنرمندای مهم دوره رنسانس، های رنسانس، بیاد در استانزا دلا سیگناتورا که تا کتابخونه اتاق مطالعه‌ای در کاخ پاپی بیاد براش دیوارا رو نقاشی بکنه. رافائل نقاش جوونیه که خیلی نقاش خوبیه، خیلی نقاش مهمی، عمر زیادی هم نکرد، قبل 40 سالگی از دنیا هم رفت، ولی گفت تو بیا رو این 4 تا دیوار 4 تا گروه از آدمای مهم رو بکش. مثلا اینجا داری مطالعه میکنی، این عکس این آدمای بزرگ مثلا دور و برت باشه. یه دیوار مثلا بزرگان دنیای الهیاتن، یه دونه ادبیاتن، یه دونه مثلا قضا و فلسفه و عدالت و اینا، یک دونه هم فلسفه و در واقع علم. پس کارفرما پاپ زمانه، مجری کارم رافائل که میگم در کنار داوینچی و میکلانژ و اینا از مهمترین نقاشان دوره رنسانس هست. همین اول کار نکته جالب اینه که پاپ نمیگه که مثلا فقط بیا مذهبی‌ها رو بکش، مثلا پاپای قبلی رو بکشیم و اینا. فاز این نیست، با اینکه تو ساختمون کلیسایی و اینا، ولی بزرگان قبلی رو هم بیاریم بکشیم، چون دوره رنسانس اصلا این نمادی از طرز فکر جدید کلیسا در دوره رنسانس. و اینا رو مثلا توی یه صحنه‌ای میکشه رافائل، توی یه ساختمونی میکشه که با اینکه اینا آدما خیلی یونانی هستن، خیلیاشون از تفکر مکتب یونان، مکتب آتنه، ولی ساختمونه حال یونانی نداره. مثلا این ستونای ساختمونای یونانی نداره، بیشتر تاق داره و حتی اون بالا دیگه تاق نصرت داره و اینا که حال رومی داره، معروف به المانای معماری رومی. شاید به خاطر اینکه اصلا این پاپ هم خیلی اسمش هم جولیوسه، اسمشو به خاطر جولیوس سزار گذاشته. جولیوس خیلی میگم پاپ نظامی و جنگاور و ایناییه، ولی اینا رو میگه بکش و مثلا اینا به یه معنی همتراز اونایی میبینی که مثلا دارن الهیات و اینا مطالعه میکنن دیگه. بعد رافائل اینا رو چطوری میکشه؟ اینا رو باز دوباره مثل این نقاشی‌های قرون وسطا، مثلا اینا رو ردیف کنار هم نمیکشه، مثلا تیم ملی وایساده باشن کنار هم دیگه. اینا همه در حال یه کاری هستن. همه این آدمایی که بعضیاشون خیلی واضحه که کی هستن، بعضی خیلی واضح نیست و جای بحث و اینا داره، ولی اینا همه دارن یه کاری میکنن. همه هر کسی کار خودش، بار خودش دارن انگار بازی میکنن. خیلیاشون از حالتشون و اداشون و چیزی که دستشونه و کاری که دارن میکنن اینا میشه فهمید که کی هستن. بعضیا دارن مثلا از اینا چیز یاد میگیرن، دانشجوان، گفتگو دارن میکنن، یادداشت میکنن، مثلا یه سوالی انگار پرسیده. این داستانو داره که آره دنیای اینه که باید بریم به روش‌های مختلف بفهمیم. باز یادتون باشه توی کتابخونه نشستیم، یعنی پاپ اونجا میره میشینه مطالعه میکنه و دورش هم اینا هستن که مثلا نماد دانش و مطالعه کردن و جستجو کردن و سر از کار دنیا در آوردن و اینا هستن. سر از کار دنیا در آوردن دیگه برای ما اینطوری نیست که یکی باید بیاد بهمون بگه اینطوریه. یعنی یه حال چشم امیدو ببر از آسمون داره نقاشی. واسه من خیلی، برای من اینش خیلی جالبه. شخصیت مذهبی مسیحی توی نقاشی نیست. حتی اون بالا سر اینا رو که نگاه می‌کنی مجسمه هایی از خدایان یونان باستان اون بالا هست. آدمایی هستن که قرن‌های قبلی کلیسا اگه حالا تکفیرشون هم نکرده بود، اسمشون هم اگه حذف نکرده بود، دیگه تکریمشون نمی‌کرد، عکسشون رو تو قاب نمی‌کرد دیگه، اونم در کتابخونه شخصی پاپ. ولی اینا رو کشیده. درباره نقاشی خیلی گفتم، بذار خود درباره کتابم بگم، به خاطر اینکه اون کتابم میخواد کنار دستمون باشه دیگه، میخوایم اینا رو با هم دیگه ببینیم، کتابا رو هم ورق بزنیم. کتاب گفتم قدیمی تره، 250 سال قبل از این نقاشی نوشته شده، به عربی هم نوشته شده. بعد چند قرن طول میکشه تا این ترجمه میشه به فارسی. یعنی قبل از نقاشی نوشته شده، ولی 150 سال بعد از نقاشی این کتاب در دوره صفویه ترجمه میشه به فارسی. کتاب تاریخ الحکمای قفطی. زمانی که نوشتنش زمان حمله مغولاست. همون موقع هم حالا یه کسی میاد خلاصش میکنه، ولی بعد اواخر صفویه ترجمهش میکنن و دهه 40 خورشیدی هم، یعنی همین 70 سال پیش تقریبا، یه ترجمه خلاصه‌ای هم ازش در میاد که در واقع اون نسخه‌ای که ما ازش استفاده کردیم نسخه آنلاین اون ترجمه خلاصه است. اصل کتاب رو یک کسی به نام علی ابن یوسف قفطی نوشته. یک قاضی و دانشمندی بوده، در مصر به دنیا اومده، زندگیش هم همین شام و حلب و اینجاها بوده. قبل از همین دوره حمله مغول و اینا، اون وسطا هم در همون حلب از دنیا میره.
پس یه کتاب داریم، یه نقاشی داریم با چند قرن فاصله که درباره یه سری آدمای مشترک حرف میزنن. بریم مهمترین آدمای نقاشی رو ببینیم در نگاه رافائل، مهمترین آدمای کتاب رو ببینیم در نگاه قفطی، بعد ببینیم که اینا چه شباهتایی و چه فرقایی و نه به عنوان آدم متخصص، چون ما متخصص که نیستیم، ما تماشاکنان بستانیم، هم حالا به سیمای شخص مینگریم، هم البته به وقتش در آثار صنع حیرانی. میخوایم به این بهانه کنجکاوی کنیم و دوره هم یه اثر هنری خیلی مهم و جالبی رو بهتر ببینیم، هم درباره اشتراکات و تفاوت‌ها و اینا که کمک میکنه یه موضوع رو بهتر بفهمیم یه خورده این نرمش ذهنی بکنیم. آدم مهمای نقاشی رو خیلی راحت میشه فهمید، چون نقاشی رو نگاه میکنی همه ترکیب و کمپوزیسیون و شکل چیدن آدما همه چی داره چشمو هدایت میکنه به اون وسط. خیلی واضحه که این دو نفری که وسط نقاشی هستن اینا آدم مهمای این نقاشی هستن، از نظر نقاش هستن، که خیلی هم واضحه که اینها افلاطون و ارسطو هستن. اصلا اینا دارن وسط راه میرن، بقیه یه جوری انگار راه رو باز کردن، یه کوچه‌ای باز کردن برای این دو نفر. از کجا معلومه افلاطون و ارسطو؟ اصلا کتابشون رو دسته، هر کدوم کتاب معروف خودشون دستشونه. بر همین شکی نیست که این افلاطونه، اینم ارسطوه. و جالب این که توی کتابم همین دو نفر آدم‌های اصلی هستن. البته توی کتاب اینا رو در کنار هم و در امتداد هم میبینه، تفکرشون رو، اندیشهشون رو، جایگاهشون رو در تاریخ فکر و اندیشه. توی نقاشی داره تفاوتاشون رو، تقابلشون رو با هم نشون میده. اصلا اگه که نگاه میکنی یکی داره بالا رو نشون میده، یکی داره پایین رو نشون میده. منتها از این نظر که این دوتا آدم مهم هستن شبیه همه. یکی افلاطون مال اواسط دوره هخامنشی، اواخر پادشاهی اردشیر یکم، شاگرد سقراط تحت تأثیر فیثاغورس که هر دو اینا حالا جلوتر می‌بینیم توی نقاشی هستن، و آدمی که این مدرسه‌ای در آتن درست کرده به نام آکادمی و یه نظریه‌ای داره، مهمترین نظریه‌اش نظریه موسول، نظریه ایده ها، Theory of Forms. کنارش ولی ارسطویی که داره میگه همینجاست، اصل قصه همینجاست. ارسطو شاگرد افلاطونه، 40 سال ازش جوان‌تره، در خیلی از چیزا البته پیرو افلاطونه، ولی در یه جاهایی هم مخالف باهاش. مدرسه هم راه میندازه و اینا، و میگن ارسطو راه میرفته درس میداده، برای همه میگن مکتب مشایی رو درست کرده، میگن مش چون میکرده. ارسطو همونی هم هست که بعداً معلم اسکندر مقدونی هم میشه و تا 10 سال بعد از فروپاشی شاهنشاهی هخامنشی هم زنده است. انقدر این دو نفر مهمن، میبینید هم تو نقاشی در مرکزن، هم تو کتاب اصل کاری هستن. کم نیستن آدمایی که میگن که فیلسوفایی که بعد از اینها آمدن در این همه قرن از زمان هخامنشیان تا حالا فقط دارن روی کارهای اونها حاشیه و توضیح و شرح مینویسن. نظراتی که خیلی متفاوته، خیلی خوب مفصله، منم سوادم نمیرسه، ولی همین تو نقاشی که نگاه میکنم میفهمم که افلاطون داره آسمون رو اشاره میکنه، ارسطو داره زمین رو اشاره میکنه. این میگن یه نمادی از جنبه‌های کلیدی فلسفه اینا. نظریه فرم، موسول، عالم موسول، جهان فرم هاست، اصل داستان اونجاست. افلاطون میگه اون چیزی که ما تو این جهان باهاش مواجه هستیم اینا سایه‌هایی از اون کلیات هستن. ارسطو میگه نه، همین چیزی که اینجا هست معنا همینجاست و ما جهانی که ما درست میکنیم در ذهنمون درست میکنیم از همینجا باید بفهمیم چی به چیه، باید آزمایش کنیم. اگه دانش میخوایم به دست بیاریم همین تو همین دنیا باید تست کنیم ببینیم چی به چیه، از بالا نمیاد. ادامه این حرف میشه این که اگر نظری داری باید براش شواهدی رو کنی تو همین دنیایی که ما توش هستیم. نمیتونی بگی من از اون عالم بالا مثلا میدونم که اینطوریه. نقاشی هم داره به همین زبان ساده تقریبا یه همچین چیزی رو تعریف میکنه. کتاب درباره این دو نفر چی میگه؟ کتاب هم میگه افلاطون خیلی پرچمش بالاست، میگه این از ستونهای از ارکان پنجگانه حکمته و زمانش رو هم تقریبا درست میگه، زبانش رو هم میگه یونانی که خیلی زبان چی و اینا. و منتها گفتم اینا رو در ادامه هم میبینه. یه خورده انگار قاطی هم شده بوده افلاطون با یه کس دیگری به نام فلاتین یا افلوتین که یه فیلسوف مصری مال اصلا قرن 3 میلادیه، ولی خیلی وقتا انگار اینو قاطی کردن با افلاطون به خاطر تشابه اسمی و اینا. اون فلاتین رو خیلی نمیشناختن، آثارش رو فکر میکنن یا مال افلاطونه یا مال ارسطوئه. اصلا فلسفه افلاطون و ارسطو و
اندیشه‌های نو افلاطونی و اینا رو همه رو در یک راستا و نزدیک و همسوی هم دیدن. بعد خیلی هم مثل این که اشتباه پرتکرار و مهمی بوده، به خاطر اینکه این فلسفه معروف به نو افلاطونی خیلی نقش مهمی داشته. یه حلقه گم شده انگار این فلسفه نو افلاطونی ایده هایی رو که از جهان‌های مختلف میان، از جهان غرب اوراسیا میاد و شمال آفریقا میاد و شرق میاد و اینا رو به هم دیگه وصل میکنه. میگن اینکه جهان دین‌های باستانی و ادیان ابراهیمی و شاخه‌های مختلف عرفان و فلسفه یونان باستان و اسکندریه و اینا به هم وصل میشن، اینجاست توی این فلسفه نو افلاطونیه. یعنی هم ریشه هاش خیلی گسترده است و هم بعدن شاخه هاش خیلی گسترده است. ریشه هاش در همه این مکاتب فکری که گفتم، فلوتین به ایران سفر هم کرده، به احتمالاً اینجا آموزشایی هم دیده. بعد از اون طرف شاخه هاش هم یا تنین صداش رو هم خیلی جاهای مختلفی میشه دید، یعنی در عقاید کاتولیکا در تثلیث و اینا، یا در عقاید اسلامی، یا جاهای خیلی متفاوت دیگه میشه دید که این اصلا این چیز داره، رد پا داره. مثلا میگن که فردوسی میگن به نام خداوند جان و خرد که از او برتر اندیشه بر نگذرد. این اشاره به همین چیزهای مهم فلسفه نو افلاطونیه، چون هم جان و هم خرد و همین که اندیشه از اینجا بالاتر نمیره و اینا همه ایده های اوناست. من حالا راستش نه واقعا درستی اینا رو میدونم، نه دقتشو بلدم، نه سوادم بهش میرسه. منتها اینکه این شباهت اسمی باعث شده که یه همچین اشتباهی اتفاق بیفته برام خیلی جالبه، به خاطر اینکه میبینم توی کتاب که این روی روایت این کتاب و احتمالاً رو کار کلی کتاب و آدم دیگه و اینا اثر گذاشته. بعد درباره افلاطون گفتم کتاب چی میگه. درباره ارسطو چی میگه؟ ارسطو رو کلا مسلمان‌ها خیلی دوست دارن، خیلی دوست داشتن. حدیث بود میگن امروز که رفته بود اسکندریه رو فتح بکنه، مصر رو فتح بکنه، وقتی برگشت از اسکندریه به پیغمبر گفتش که آره اونجا آدما درباره یه بابای به اسم ارسطو خیلی حرف میزنن اینا، مثلا یه فوشی مثلا که میده به ارسطو. بعد پیغمبر بهش میگه که نه اینطوری نباید بگی، ارسطو پیامبری بود که مثلا مردمش درکش نکردن، نشناختنش. حالا از این حدیثی که مثلا معلوم نیست چقدر درسته چقدر غلطه، اینا جعلش هم اگه کرده باشن نشون میده که مسلمان‌ها به ارسطو علاقه داشتن، براشون برای یک گروهی از مسلمان‌ها حداقل خیلی مهم بوده. کتابم میگه که ارسطو خاتم و سید علماء یونانیین بود، یعنی دیگه همون جایی که برای پیغمبر اسلام قائل بین پیغمبرا، برای ارسطو قائل بین دانشمندان یونان باستان و فلاسفه و اینا، و دیگه این آخرشه دیگه. چون یادتون باشه میگه فلسفه شامل علم میشه از نظر اینا، علم یک شاخه ای از فلسفه است. اینجا میبینید در نقاشی مکتب آتن حالا میبینیم دانشمندا و اینا هستن، فلاسفه هم هستن، همه با همه. بعد کتاب میگه ارسطو آثارش در 4 گروهه، جزئیات اینا رو میگه، ترجمه هاشو میگه، تفسیراشو میگه، بعد میگه کدومش خوبه کدوم بده، میگه این اصلا نفهمیده ارسطو چی گفته. از اونور فارابی و ابن سینا مثلا ارسطو رو خیلی خوب فهمیدن، کاملا فهمیدن چی میگه، خودش هم به نظر میرسه یه تسلطی داره. بعد وقتی درباره ارسطو صحبت میکنه حالا به رابطه فلسفه ارسطو با دینم یه مقداری میپردازه که حالا اینم جلوتر میگم. ولی نکته مهم تا اینجا این که 2 آدم اصلی نقاشی تو کتابم هستن و تو کتابم شخصیت‌های مهمی هستن، ولی اشتراکات فقط اینا نیست، بیشتر از اینه. آدم مهم دیگه‌ای که اسمش برای خیلی از ما آشناست و توی نقاشی هست سقراطه. سقراط هم کتابم 12 صفحه ازش صحبت میکنه. سقراط از نظر زمانی استاد افلاطون بود، خیلی جلوتر از ایناست، ولی تو نقاشی هست. سقراط حالا داستانش معروفه چون اعدام هم میشه دیگه، به اتهام توهین به مقدسات و تشویش افکار عمومی و فساد فی الارض و اینا میکشنش. گفتن بیبندواری رو اشاعه میده و این صحبت ها. از سقراط نوشته‌ای نمونده، ولی روش گفتگو یا دیالوگ سقراطی که یه جور روش فکر کردن و روش آموزشی و اینا یادگار سقراطه برای ما، و اینو تو نقاشی میشه دید. نگاه که میکنی سقراط این گوشه واسطاده، باز به نظر میرسه مثلا یه معرکه‌ای گرفته، همون تصویری که ازش داریم دیگه. از رو حالت دستاش هم میشه حدس زد که مثلا داره یه گفتگویی میکنه به یارو، مثلا میگه اینو گفتی، اینو نگفتی، اینو گفتم، مثلا یه فاز اینطوری انگار داره. 2 نفرم دورشن. کلا خود سقراط رو بگم، سقراط خیلی معروف بوده که خیلی زشت بوده، برای همین شاید از قیافش هم میشه مثلا حدس زد که این احتمالاً سقراط. و آدمای دور و برش هم که نگاه کنی دارن بهش توجه نمیکنن. مثلا حالا این طرفتر اقلیدوس رو میبینیم بعدن با آدمای دورش، اونها دارن قشنگ نگاه میکنن، یاد میگیرن. اینایی که دور سقراط واسادن انگار مثلا یه چالشی دارن،
یا یه چیزی دارن میشنون که خیلی قبول ندارن، یا حالا مثلا خیلی هنوز تصمیم نگرفتن که قبول دارن یا ندارن. یکیشون مثلا این فازش انگار اینه که حوصله‌اش سر رفته، اون یکی داره میگه ما رو گیر آوردی. یه آدمای دور سقراط هم جالبن چون همه حرکت دارن، از رو حرکت‌ها اینا میشه یه چیزایی رو فهمید. کتابم درباره سقراط و اینا صحبت میکنه. یه جاهایی به نظر میرسه سقراط رو با یکی دیگه اشتباه گرفته، چون میگه سقراط در کوزه زندگی میکرد اینا. من جای دیگه ندارم درباره سقراط این رو بگم، ولی درباره سقراط حرف میزنه. ماجرای مرگ سقراط رو خیلی مفصل تعریف میکنه که اونم ماجرای خیلی تاثیرگذار و داستان خیلی جالب و مهمی هم هست. آثار هنری و ادبی و اینا هم زیاد ازش درست شده دیگه. نقاشی دیگه معروف ترینش احتمالاً همین تابلوی مرگ سقراط داویده، ولی خب میدونیم نمایشنامه و کتاب و داستان و فیلم و اینا درباره مرگ سقراط یا الهام گرفته از داستان مرگ سقراط زیاده. من چند تا مثال دارم، ولی اگه شما مثال دارین و بگین توی کامنت ها خیلی خوبه، چون اون وقت میتونیم به هم از این پیشنهادها اینطوری هم بدیم درباره مرگ سقراط یا الهام گرفته از داستان مرگ سقراط. ولی گفتم با یکی اشتباه میگیره چون میگه تو کوزه بود و اینا. اونی که باهاش اشتباه میگیره احتمالاً کتاب دیوژنه هم یکی از اوناییه که تقریبا میشه حدس زد که تو نقاشی این دیوژنه، چون کلا نقاشی این همه آدماش معلوم نیستن کیه، یعنی بجز افلاطون و ارسطو تقریبا بقیه حدس و گمانه، به اون 100% نمیشه گفت. چون رافائل هم مثلا لیست نذاشته بگه این اونه، ولی خب میشه حدسای خوبی زد. مثلا این بابایی که اینجا اینطوری چیل کرده و افتاده و اینا، این به نظر میرسه که دیوژن کلبیه. توی کتاب بهش میگن دیوجانوس، یک فیلسوف یونانیه. اینم مال در زمان هخامنشی، اصلا در شاهنشاهی هخامنشی هم به دنیا میاد. بچه پولدار اینا هم بوده، انگار خانوادگی سکه ضرب میکردن. بعد معلوم میشه که اینا سکه ها رو تقلبی درست میکنن و این کارا. خلاصه میذارن همه ثروتش رو اینا رو انگار میذاره، میره با خانواده همشون میرن. بعد میره ایشون تو این فاز که دیگه از هر آنچه که رنگ تعلق بگیرد خودشو آزاد بکنه. تو خیابون میاد تو کوزه میخوابیده و گدایی میکرده و از دار دنیا یه کاسه داشته، با همون کاسه آب میخورده. برای جای میگه کاسه هم خیلی مثلا چیز حساب میشه و لوکسه و من نمیخوام، هم دستامو کاسه میکنم تا همون آب میخورم. و زمستونا یه جا میخوابیده، تابستونا یه جا میگفته من مثل شاهان هخامنشی ام که زمستونا آتنم، تابستونا مثلا میرم یه جای دیگه، چون اونا هم مثلا زمستون شوش بودن، تابستون حکمتانه بودن، منم مثلا مثل اونا. میگش میگفتن کلبی به خاطر اینکه میگن مثل سگ هیچ احترامی برای قواعد اجتماعی، ارزش‌های متعارف اینا قائل نبود. مثلا در بند دستشویی نبود، خیلی بیزنسشو همون کنار خیابون انجام میداد. میگم من این توی راحتم. همونی که میگن که با چراغ همی گشت گرد شهر که از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست، اونم همین داستان ایشونه. یا اون داستان معروف دیگه که شاید شنیده باشین که اسکندر مقدونی میره دیدنش، میگه که هر چی ازم بخوای بهت میدم، هر چی فقط بگو لفظشو بیا. اینم میگه که چیزی که ازت میخوام اینه که بری کنار مثلا آفتاب به من بتابه، سایه ننداز رو من. نقاشی هم که ازش میکشن معمولا توی کوزه‌ایه، همون کوزه‌ای که میگن توش زندگی میکرده، یا یه کاسه‌ای کنارشه، چراغی کنارشه، اینا المانای کنارشه. اینجا هم یه کاسه‌ای کنارش هست، ولی به جز کاسه همین لشی که مثلا داره و باهاش نشسته اینا، به نظر میرسه که همه تقریبا قانع شدن که این دیوژنه. اسکندر هم گفتم بعضیا کمی میگن اینی که کنار سقراط واسطه این اسکندره. حالا اینو من نمیدونم واقعا، ولی دیدم که بعضیا میگن این که مثلا لباس نظامی داره، این اسکندر مقدونیه. کتابم درباره دیوژن حرف میزنه، یه صفحه حرف میزنه و با نمک هم از میگه این فیلسوف مهمیه در یونان و یه خورده از عقایدش رو توضیح میده و میگه اینا حتی برای مدفوع کردن و مجامعت و اینا مشکل ندارن که این کار جلو همه انجام بدن، به خاطر اینکه میگن که کار یا بده یا خوبه. اگه بده همه جا بده، هیچ جا نباید بکنی. اگه خوبه همه جا میتونی بکنی. به جا نیست، کار به حکم عقله که بد میشه یا خوب میشه. ما چیزی که ضرورت عقلی نداشته باشه بد بودنش، ما نمیگیم بهش بد. یه فاز اینطوری دارن. بعد کتاب میگه که آره حرفی که اینا میزنن حرف باطلیه، ولی ما هم یه آدمایی داریم که حرفای اینطوری میزنن، اینا هم به خودشون میگن ملامتیه. که حالا من نمیدونم چقدر شبیه دیوجانوس و اینا هست عقاید ملامتیه، ولی میدونم که ملامتی هم اینا هم آدمای عجیبی بودن دیگه. اینا یه جور از صوفیا حساب میشدن، ولی دنبال ملامت میگفتن هر کی ما رو بیشتر ملامت بکنن ما مثلا پرچممون بالاتره، بهتره برامون.
آب انار میریختن تو شیشه میخوردن که مردم بگن وای شراب خوردی، نمیدونم فلان کردی، اینا ملامتشون کنن، اینا از اون ملامتی که مثلا میشنون ملامت کشن و خوش باشن. یه فاز اینطوری داشتن. کتاب میگه که این ملامتی هم مثل اون بابا هست. بگذاریم دیگه کی هست؟ دیگه یه خورده این طرفتر بیایم تو نقاشی. یکی هست که کتاب دستشه و داره به نظر مینویسه یه چیزی رو یا نشون میده یه چیزی رو. این فیثاغورسه. فیثاغورسی که حالا ما همه به عنوان ریاضیدان میشناسیمش، ولی واقعیتش اینه که به غیر از ریاضی و هندسه و اینا فیلسوف خیلی مهمی هم هست و حتی به یه معنای پیامبره. یعنی آیینی داشته، پیروانی داشته که سالها بعد از خودش هم مونده و ادامه داشته. کلا گفتم دین و فلسفه اینا فاصله شون در جهان باستان از اون چیزی که فکر میکنیم خیلی کمتر، خیلی به هم نزدیکترن. عقاید فیثاغورس روی افلاطون و با اون واسطه روی ارسطو تأثیر گذاشته. یونانی هم هست، اصلا مال اونجایی که مال یه جایی به اسم یونا که ما به خاطر اونجا به یونان میگیم یونان هر کسی یه چیز میگه دیگه، هلاس میگن، گریس میگن، ما هم میگیم یونان، به خاطر اونجاست که ما بهش میگیم یونان. فیثاغورس هم مال زمان هخامنشی، مثلا 20 سالشه که کوروش پادشاهی هخامنشی رو برپا میکنه و اینا. کجا درس خونده رو معمولا میگن در شرق تحصیل کرده، ولی اینکه کجای شرق یه خورده اختلافه. بعضیا میگن مصر درس خونده، بعضیا میگن در ایران و حتی بعضیا میگن زیر نظر خود زرتشت مثلا، که حالا میگم از این اصلا زمان زرتشت خیلی دقیق و مشخص نیست، ولی خلاصه این حرفا دربارش هست. اون چیزی که درباره فیثاغورس ازش مطمئنی اینه که تحت تأثیر فرهنگ نواحی شرقی‌تر بوده و توی دین و آیین و اون تعلیماتش و اینا هم تناسبات مثلا هارمونیک خیلی مهمه، خیلی مقدسن. موسیقی جایگاه خیلی مهمی براشون داشته و از اون تخت سیاهی هم که اینجا جلوشه، جلوی فیثاغورسه، نشون میده دیگه اصلا هویتش از همینجا مشخصه. از اینجاست که ما میدونیم این به احتمال خیلی زیاد فیثاغورسه. قفطی هم توی کتاب دربارش صحبت میکنه، میگه این از اعاظم حکمای یونانه. فلسفه و طبیعیات و دین رو فیثاغورس بود که به یونان برد. قبل از اون یونانیا از این علوم بی بهره بودن و خودش از کجا یاد گرفت؟ کتاب چی میگه؟ کتاب میگه اینو از مشکات نبوت گرفته بود، اینو از حضرت سلیمان یاد گرفته بود. حالا بعداً درباره اینکه چطوری کتاب همه چی رو به پیامبرا وصل میکنه آخر ویدیو صحبت میکنم. اینم به نظرم چیز جالبیه توی کتاب. بعد فیثاغورس رو ببینید کجا نشسته. این جای نشستن اینا، اینکه کی کجای نقاشیه، خیلی‌ها درباره اینم خیلی صحبت میکنن، درباره چیدمان نقاشیه. مثلا میگن که افلاطون و ارسطو که اینطوری وایسادن، اینایی که سمت افلاطونن یک اشتراکات فکری با هم دارن، اینایی که سمت ارسطوان یک اشتراکات فکری با هم دارن. توی آدما این هست، توی اون مجسمه های خدایان هست و مثلا بر همینی که فیثاغورس سمت افلاطونه، چون مثلا به تناسخ باور داشته. تناسخ یعنی که روح زندگی ابدی داره، بعد از مرگ دوباره در یه بدن دیگری مثلا چیز میشه. ولی اقلیدس مثلا اون طرفه. اقلیدس هم مثل فیثاغورس و سقراط که مثلا دورشون دانشجو جمع شدن و اینا یا شاگردانی جمع شدن، اقلیدس هم هست، اینم خم شده روی تخت سیاهی، داره با پرگار یه چیزی میکشه، دورش هم دانشجو هست، یکی زانو زده داره چیزی یاد میگیره یا جواب سوالشو میگیره، یکی دیگه انگار یه سوالی داره منتظره بپرسه. ولی فاز صحنه اینا هم خیلی علم آموزی و ایناست. اقلیدس معروفه دیگه، ما هندسه اقلیدسی رو شنیدیم، موفق ترین کتاب درسی تاریخ جهانه. هندسه‌ای که ما میخوندیم میگفتن هندسه اقلیدسی اگه اشتباه نکنم دیگه. این کتابش هم تا 2000 سال هندسه باهاش درس میدادن. هندسه مسطحه معمولی، هندسه اقلیدسیه. اقلیدس هم دقیق معلوم نیست کی به دنیا اومده، کجا به دنیا اومده اینا، ولی میگن که این احتمالاً از نسل اول دانشمندان اسکندریه بوده، میشه حدود 300 سال قبل از میلاد، تقریبا 20 سال اینا بعد از مرگ اسکندر، زمان سلوکیان در ایران. و تو نقاشی سمت ارسطو هم هست، خیلی در بند نظریه های سفت و قابل اثبات و اینا بوده. و توی کتاب هم جایگاهش بالاست. کتاب یه 5-6 صفحه ازش صحبت میکنه، بیش از متوسطه. میگه که آره این در شام بزرگ شد، در سور در لبنان امروزه، سور اونجا بزرگ شد و اسکندریه فعالیت میکرد و هیچ ریاضیدانی رو دست این نتونسته کتاب بنویسه و هیچ کسی نیست که به مایه‌داری این کتاب شهادت نداشته باشه. و این جمله هست که احتمالاً شنیدی، میگن سردر مدرسه فلسفه زده بود که هر کی از هندسه نخونده نمیتونه بیاد تو.
کتاب میگه منظورش اینه که هر کس این کتابو نخونه نمیتونه بیاد تو. ولی حالا یه سوالی، اقلیدوس 300 سال قبل از میلادی که کسی هم دقیقا نمیدونه اصلا چه زمانی بوده رو رافائل قیافش رو از کجا کشیده؟ چرا اینطوری کشیده؟ چرا این شکلی کشیده؟ از کجا میدونسته این شکلیه؟ اینجا یه نکته جالبی هست، به خاطر اینکه بعضی از اینا رو ورداشته از رو قیافه آدمای دیگه کشیده. یعنی اینطوری 2 نفر رو آورده تو کار. اقلیدوس چون پرگار دستشه داره درس میده و اینا، معلومه که اقلیدوس احتمالاً، ولی قیافش رو از روی یکی از همکارای هم عصر و دوست خودش کشیده رافائل، از رو قیافه ایشون، که منتها انتخاب بی ربطی نیست. همینطوری رفیق داداشی نبوده مثلا بگم عکس رفیقمو میکشم. این آقا معمار بازیلیکای سن پیتره که اتفاقا همونطوری که از نمونه کارش هم مشخصه خیلی دربند هندسه و نظم هندسی و تقارن و اینها بوده و اینطوری آورده این آدم رو هم در این تصویر جاودانه کرده به یه معنی. تنها آدم معاصری هم نیست که آورده تو کار، میکلانژ رو هم آورده توی کار. میکلانژ هم همون موقع داره نقاشی میکنه. میکلانژ هم چند دهه بزرگتر از رافائل، آرتیست خیلی بزرگتری هم هست، ولی همزمان با رافائل داره چند تا اتاق اون طرفتر سقف سیستین چپل رو نقاشی میکنه. میکلانژ رو هم آورده کشیده. احتمالاً یه خورده بعدتر و دیرتر اضافهش کرده ولی کشیده. خودش هم کشیده رافائل، خودش هم آورده یه گوشه اینجا جا داده، حالا اونم بعداً میبینیم. افلاطونی رو هم که کشیده به احتمال خیلی زیاد از روی قیافه داوینچی کشیده، یعنی با چند تا المان نشون میده که این افلاطونه. از اون طرف ولی قیافه لئوناردو داوینچیه که این میگم بیشتر از فقط مدل کردن این آدماست دیگه، داره تو این تصویری که اهل فکر و دانش و فلسفه و اینا هستن آرتیست رو وارد میکنه، هنرمندا رو وارد این تالار افتخار فکری بشر میکنه. و حرف بزرگ پشتش اینه که نقاش فقط تکنسین نیست که مثلا بگه یکی کفاشه، یکی آهنگر، یکی نقاشه. نه، نقاش، آرشیتکت، هنرمنده و جایگاه ما یه جایی کنار این آدما. افلاطون نیستیم ولی ما هم کنار همین نقاشی هستیم. بزرگانمون اینجاها هستن. خیلی جالبه اینا. کنار اقلیدوس همین فرق که بغل اقلیدوسیم بزنیم پشتیش هم ببینیم، ایشون هم بطلمیوسه. اینی که پشتش البته به ماست و یه تاج رو سرشه و یه کره دستشه. میگن که ایشون بطلمیوسه. بطلمیوس هم باز در اسکندریه مصر در یک خانواده یونانی زبانی به دنیا میاد. رومیان، شهروند رومن و مهمترین کتابش کتابیه به نام مجستی. بطلمیوس نظریه کیهانشناسی زمین مرکزی شاید مهمترین چیزیه که ازش مونده دیگه. یه نظریه‌ای که بود تا کوپرنیک آمد و نظریه خورشید مرکزی شد، نظریه پذیرفته شده. تا اون موقع بطلمیوس بود، هیئت بطلمیوسی معروف بود دیگه. مقاومت خیلی زیادم برای این بود که اون انقدی پذیرفته شده بود. طبیعتاً وقتی چیزی چندین قرن هست جایگزین شدنش با نظریه جدید یه کار خیلی سنگینیه و با مقاومت هم مواجه شد. از کجا میدونیم اینی که پشتش به ماست این بطلمیوسه؟ از دو جا. یکی این کره‌ای که دستشه و دو تاجش. تاج چرا داره؟ به خاطر یه سوء تفاهمی تاج داره. به خاطر اینکه اسکندر که مرد امپراتوریش تیکه تیکه شد و اینا و ایران مثلا رسید به سلوکیان، رسید به سلوکوس، سرداران اسکندر هر کدوم یک بخشی از فتوحاتش گرفتن. مصر هم افتاد دست یکی دیگه از سرداراش به نام بطلمیوس که این شد اونجا رئیس اونجا و پادشاه اونجا و گفت من فرعون مصرم. از اونجا به بعد هم همه جانشیناش هم شدن بطلمیوس. بعد یک کسی که داشته داستان اینا رو مینوشته اینا رو قاطی میکنه با هم، یعنی این بطلمیوس رو با اون بطلمیوس قاطی میکنه و از این به بعد بطلمیوس رو همه تاجدار میبینن. فکر کنم بطلمیوس هم تاج داشته، تو این نقاشی هم تاجدار میکشه. کتاب این سوء تفاهم رو اصلاح میکنه. اول که ذکر بطلمیوس رو میخواد شروع کنه میگه که این تصور اشتباه، اینا به هم دیگه ربطی ندارن و اینا. بعد میگه که آره بطلمیوس خیلی دانشمند بود و اینطور بود و اونطور بود و بالجمله علم حرکات نجوم و معرفت اسرار فلک و اینا رو دیگه ایشون تا تاشو رفته بود. بعد از این دیگه دارن شرح می‌نویسن بر کار بطلمیوس که خب بیرا هم نیست واقعا. موند تا چند قرن موند بعد از این، بعد از کتابم موند تا اینکه به چالش کشیده بشه درست حسابی نظریش دیگه. کلاً هم بعد کتاب میگه که 3 تا کتاب در جهان هست که اینا در یه شاخه‌ای از علم همه چی رو گفتن. یکیشون همین
مجستی بطلمیوس در هیئت، در علم هیئت، و مثلا میگه علم رصد و اینا رو ما کلا باید از بطلمیوس بدونیم. ابزار رصد و این درست کرد، بدون ابزارم که اصلا ممکن نبود. و بعدم میگه اولین کسی که سرمایه گذاری کرد که این کتابو به عربی ترجمه کنن، کتاب بطلمیوس رو، یحیی بن خالد برمکی بود، وزیر مهم هارون الرشید که صحبت حالا چند قرن قبلشو داره میکنه دیگه. دور بطلمیوس که اینجا برای ما آدمای جالبی هستن، به خاطر اینکه این آقای ریشداری که یک کره دسته ایشونه، اینو میگن که زرتشته. این که چرا میگن زرتشته ما نفهمیدیم راستش که دلیلش چیه، ولی جاهای مختلف و زیادی دیدیم که میگن این زرتشته. بعضیا میگن این زرتشت اون زرتشت پیامبر نیست، یک دانشمند و مصلح دینی مال زمان ساسانی، شاهنشاهی ساسانیه. منتها ما میدونیم که اینا با زرتشت پیامبر آشنا بودن. حالا جلوتر دربارش صحبت میکنیم. اونی که این طرف بطلمیوس وایسر جوونی که داره ما رو نگاه میکنه، این خود رافائله. رافائل اینجا خودش رو کشیده در جمع بزرگان که دیگه تا ابد کنار اینها باشه و ما هم ببینیمش و یادمون بیاد چه شکلی. حالا همه رو اگه از فکر و خیال کشیده، دیگه خودش رو احتمالاً درست و دقیق کشیده. این طرفتر بیایم باز دوباره بیایم اینور نقاشی. یک کسی با ظاهری که به نظر میرسه شاید عربی باشه و اینا، عمامه داره، سیبیل داره، اینا داره از بالا کار فیثاغورس رو نگاه میکنه. اینو اکثرا دیدیم که میگن که ابن رشده. ابن رشد یک فیلسوف و فقیهی در اندلس، در اسپانیای مسلمانی، در قردوبا اینجا به دنیا اومده. مال همون قرن 12، پدر خردگرایی میدوننش، پیرو عقاید ارسطویی و حتی با این تفاسیر نوافلاطونی و اینایی که فارابی و ابن سینا و اینا میکنن هم مخالفت میکنه. خیلی خالص ارسطوییه. یک کتابی هم داره در جواب کتاب غزالی، که غزالی کتابی نوشته بود تهافت الفلاسفه، که لغزش های فیلسوف ها. ابن رشد کتابی می نویسه تهافت و تهافت، لغزش های اون کتابه. خیلی آدم مهمیه، منتها توی کتاب اثری ازش نیست، طبعا به خاطر اینکه وقتی که این کتاب داره نوشته میشه، اون نسخه اول و طولانی کتاب داره نوشته میشه، ابن رشد 30-40 سال بیشتر نیست که مرده و خب اسپانیا هم بوده. شاید یعنی طبیعیه تقریبا، خیلی عجیب نیست به نظرم که این طرف مثلا در شام هنوز خبر ازش نیست، اونقدری جایگاهش مشخص نیست. منتها حالا اینم جالبه که بعدن هم اضافهش نکردن، بعدن هم که حالا ترجمه شد و خلاصه شد و این حرفا اضافه نکردن. یه چیز جالبی که بر ما بود، یه سوالی که باهاش کار کردیم توی ساختن این ویدیو، این بود که حالا این آدمایی که هستن و میبینیم و اینا چی، کیا نیستن، کی میتونست باشه، کی رو انتظار داریم باشه که نیست. مثلا اینکه ابن رشد تو کتاب نیست، شاید یه دلیلش اینه. اینکه تو نقاشی مثلا ابن سینا چرا نیست، فارابی چرا نیست، اینا رو مثلا دقیقاً نمیدونم چرا. برای ابن رشد یه جوابایی داریم، ولی واقعا برای این خیلی دلیلی براش پیدا نکردیم. حالا باز دوباره استقبال میکنم، شما اگر چیزی میدونین بگین، ما خوشحال میشیم و یاد میگیریم. یا مثلا کسی دیگه که توی کتاب اسمی ازش نیست و تقریبا میشه حدس زد که سانسور شده و سیاسی حذف شدنش، احتمالاً سهروردیه. شهاب الدین سهروردی، شیخ اشراق، مبدع فلسفه اشراق، از ارسطو و ابن سینا و فلسفه نوافلاطونی و اینا همه تأثیر گرفته، ولی یک مکتب فلسفی مستقل و کاملیه برای خودش. به شهادت خود سهروردی از فلسفه ایران باستان یا همون حکمت خسروانی هم تأثیر گرفته. یک رنگ و بوی عرفانی هم داره، یعنی یه تلاشی داره که انگار سنت‌های فکری، فلسفی، عرفانی مختلف زمان خودشو با همدیگه آشتی بده و از توشون یه چیزی در بیاره. بسیار هم آدم مهمیه، منتها توی کتاب نیست. یه اشاره کوچیکی داره درباره یه کسی صحبت میکنه، میگه این پیش سهروردی یه مقداری فلسفه خونده بود، ولی همین، بیش از این چیزی نیست. حدس ما اینه که سانسور شده، اسمش ممنوع بوده به خاطر اینکه سهروردی رو کشتنش. سهروردی رو در 37 سالگی در حلب اعدامش کردن. یه کار عظیم فکری کرده که همچنان تحت تأثیرش هستن اهل علم و اندیشه، در حالی که عمرش به 40 نرسیده بود. واقعا پسر صلاح الدین ایوبی در حلب میکشدش، عقاید نمیم چی اشاعه کرده و خلاف کرده و چه کرده و احتمالاً به همین خاطر هم تو کتاب نیست، چون این آقایی که کتابو نوشته، قفطی و پدرش، اینا همه تو دم و دستگاه همین ایوبیا کار میکردن، کار دیوانی میکردن
بعیده که سهروردی رو نمیشه گفت که سهروردی رو نمیشناخته، احتمالاً حتی دیده بودش خودش، باباش، اینا، ولی توی کتاب دربارش مستقل صحبت نمی‌کنن. برای همین سهروردی از کتاب غائبه. تو نقاشی یکی هست که تا یه حدی میشه گفت معادل سهروردی اون طرف یا شبیه سهروردیه در جهان نقاشی مسیح آتن. ایشونو میگن آقای جووانی پیکادلا میراندولا. ایشونه یه فیلسوف مهم دوران رنسانسه که اونم مثل سهروردی عمر کوتاهی داشت. موقعی که مرد حدس میزدن مسمومش کردن، بعداً هم 2007 اینا درش آوردن و آزمایش کردن و گفتن بله با آرسنیک مسموم شده بوده. اشتراکاتش با سهروردی جالبه. ایشون هم یک فیلسوف نو افلاطونیه که داره یه چیزایی رو با هم قاطی میکنه. سنت‌های افلاطونی و ارسطویی و عرفانی زمان خودش رو جمع میکنه، یک تفسیر مشترک قابل جمعی از همه اینا ارائه بده. عرفان یهودی رو باهاش آشنا بوده، تفسیرای ابن سینا و ابن رشد از ارسطو رو خونده بوده، خودش یه جاهایی با ذوق تعریف میکنه که با زرتشت و اینا آشنا شدم. اینم خلاصه مثل سهروردی یه فاز این که همه اینا رو با همدیگه ببلعه و هضم کنه و اینا داره. یه کتابی داره که تو اون کتابش درباره این صحبت میکنه. اولین کتابی هم هست که کلیسای کاتولیک رسما ممنوعش میکنه دیگه به اتهام عقاید کفرآمیز. بعد یه خطابه‌ای مینویسه در دفاع از کتابش یا معرفی کتابش و اینا که البته نمیتونه سخنرانی بکنه، کنسل میکنه پاپ برنامه رو. اینو به عنوان یه مانیفستی به یک رساله‌ای منتشر میکنه، خطابه‌ای در باب شرافت انسان. میگن این مانیفست انسانگرایی رنسانسه. حالا علت این که اینو گفتم اینه که اینا به هم خیلی شبیه سهروردی و این آقا به هم دیگه خیلی شباهت‌های جالبی دارن، هم از نظر عقاید، هم از نظر حالا زندگی و جوان مرگ شدن و اینها. و ایشون هم ولی در نقاشی هست. در هر حال ولی همه این حذف شدن‌ها، چه حالا اونایی که واقعاً حذف شدن، چه اونایی که کشته شدن، چه اینایی که از یه آثاری حذف شدن، از مدرسه آتن حذف شدن، از تاریخ الحکما حذف شدن، اینا یه چیزی داره به ما میگه که قدرت، سیاست، مذهب، اینا یه چارچوبی داشتن که این فیلسوف برای ما فیلسوف قابل قبوله، این فیلسوف برای ما فیلسوف قابل قبول نیست. چارچوبی که البته همونطوری که توی نقاشی مدرسه آتن می‌بینیم عوض شد، باز شد، تغییر کرد. نگاه کلیسای واتیکان به این داستان عوض شد. کتاب البته درباره آدمای بیشتری صحبت میکنه، خیلی آدمای بیشتر و آشناتری داره طبعا. اصلا بعد از افلاطون و ارسطو مهمترین تک آدم توی کتابشون درباره خانواده‌ها و اینا هم صحبت میکنه، ولی تک آدمی که بیشترین صفحه ها رو بهش میده شیخ، به قول کتاب شیخ ابن سیناست، شیخ الرئیس. خیلی عزت و احترامش میکنه چنان که باید و شاید. زندگیش رو هم کامل تعریف میکنه، خیلی هم فاصله ندارن دیگه. 100 سال بعد از مرگ شیخ داره نوشته میشه کتاب. ابن سینا که یک فیلسوف مشایی ارسطویی خیلی مهم بوده. سال 1000 شنیدیم، بدون این سالی که ابن سینا توش زنده بود. پزشک بود، پزشک مهمی بود در زمان خودش. به خاطر رویکردش به پزشکی میگن یکی از پدران پزشکی مدرن اولیه است. از معدود کارهای فارسیش دائره المعارف یک به نام دانشنامه علایی که اینم خیلی برای من جالبه، به خاطر اینکه بهش میگن دانشنامه علایی به خاطر اینکه علاءالدوله دیلمی سفارشش داده بود و مثلا اسپانسرش بود و پشتیبانی کرده اینا. علاءالدوله دیلمی رو ما نمیدونیم خیلی کیه، اصلا مال چه حکومتیه، دیلمی کیه، کجا بوده اینا. اسمی اگر ازش در تاریخ هست بیشتر به اعتبار همین کتابی که ابن سینا نوشته و البته ابن سینا وزیرشون هم بود وقتی که مرد در همدان. ولی خلاصه حالا اینجا جای صحبت درباره ابن سینا نیست، ولی ابن سینا از شخصیت‌های غایب نقاشیه و از شخصیت‌هایی که حضورش توی کتاب خیلی برجسته است. کتاب البته درباره جالینوس پزشک هم صحبت میکنه که برای 13 قرن حرف بود در زمان پزشکی، از قرن 3 تا رنسانس. از کندی الکندی صحبت میکنه، پدر فلسفه اسلامی. از فارابی که در جهان اسلام معلم ثانیه، میگن ارسطو معلم اول، فارابی معلم ثانیه. یا یه گروهی رو دربارشون صحبت میکنه، اینم بذار بگم چون خیلی برای من خیلی جالب بود، خیلی کم ازشون شنیده بودم و خیلی علاقه‌مند شدم به داستانشون، به نام اخوان الصفا. اینم توی کتاب هست، طبعا توی نقاشی نیست. میگه اینا یه سری نویسنده گمنامن، کسی دقیقاً نمیدونه اینا کیان. اخوان الصفا، برادران صفا یا برادران پاکی شاید باید بگیم. اینا قرن 9 و 10 دائره المعارف می‌نویسن. اون موقعی که دائره المعارف نویسی مد مثلا 2 قرن قبل از اینی که اولین دائره المعارف جهان لاتین نوشته بشه، اینا 50 و خورده مقاله می‌نویسن در 4 تا موضوع کلی، در ریاضی و منطق، در طبیعیات، در
نفس و عقل، در اخلاق و قانون و شرع، 2000 صفحه تقریبا و نمیخوانم معلوم بشه که کی هستن. خود این قفطی میگه که من خیلی دنبالش بودم ببینم اینا کیان و اینا یه حدسایی دارم، ولی حالا هویتشون واقعیتش اینه که ناشناخته است تا حد زیادی. مجموعه چیزایی که می‌نویسن رو نگاه می‌کنی بیشتر شبیه متون آموزشیه، یعنی یک آدمای انگار دارن کتاب درسی درست میکنن با هدف اجتماعی، هدف آموزش آدم‌ها و هدف البته آشتی دادن فلسفه و دین. یه حال وسط وایسادنی هم دارن، طبعا میخوان دوتا چیزو با هم وصل کنن و در نتیجه هر دو طرف طردشون هم میکنن. تلاش جالبی دارن برای آشتی دادن دین و فلسفه، یه تلاش جالبی دارن برای اینکه منابع دانش فرهنگ‌های مختلف رو با هم دیگه نزدیک کنن. کارشون یه ترکیبی از فلسفه ایرانی، هندی، یونانی، ارجاعات کتاب مقدسی، عرفان یهودی، همه اینا یه خورده‌های ردایی ازشون توش هست و تعصب دینی هم به نظر میرسه نداشته باشن. مثلا درباره ادیان ابراهیمی صحبت میکنن، درباره آیین زرتشتی هم صحبت میکنن، هم ارزش درباره عقاید افلاطون هم صحبت میکنن. همه اینا رو در کنار هم منابع دانشی میدونن که مثلا انسان رو میتونه به سعادت برسونه. تمایلات نوافلاطونی در اینا هم خیلی واضح دیده میشه. کتاب صریح دربارشون قضاوت نمیکنه، ولی میگه که اینا رو قصدشون انتقال مفاهیم بود و خیلی خودشون درگیر بیان دلایل نکردن و اشاره کردن و اینا. لالوی داستانا هم یه نظراتی که مثلا به نفعشون یا علیهشون هست اینا رو صحبت میکنه. مثلا میگه احتمالاً مثلا نویسنده هاش اینا اونا بودن. بعد یه چیز جالبی هم میگه به اینا اعتراض میکردن که شریعت و دین دیگه به علم و فلسفه و اینا احتیاجی نداره، اینا با هم جمع پذیر نیستن و اینا. اینا میگن که شریعت طب بیماران است، فلسفه طب اصحا، طب آدمای سالمه. یعنی گرفتاری که داری شریعت درستت میکنه، درست که شدی فلسفه لازم داری. من اینطوری میفهمم حرفشو. بعد حرفشو برای خود جلوتر میگه که شریعت تقلیدیه و محدود به یک دوره زمانی، بر همین ارزشش خیلی کمتره، ولی فلسفه برهانیه و در نتیجه زیاد زمانمند نیست و یه خورده اینطوری صحبت میکنه. ولی حالا برای من جالب شد خود داستان اخوان الصفا و کارهایی که کردن. حالا شاید یک زمانی به اینا هم برگردیم، یک موضوع و بهانه مهمی باید براش پیدا کنیم، جالبی باید براش پیدا کنیم، شاید به اینا هم برگردیم. حالا ولی آدما رو دیدیم، غایبا رو دیدیم، حاضرا رو دیدیم. این کنار هم دیدن اینا بجز حالا جالباتی که دیدیم، چی میتونه درباره دنیاهای اینا به ما بگه؟ چون یکم بیشتر از مشاهده صرف هم اجازه است که نرمش ذهنی داشته باشیم دیگه با همین دانش اندک و محدود خودمون. مثلا ما یه چیزی که فکر کردیم اینه که به واسطه دانش انگار این جهانها با هم دیگه یک وحدتی دارن. یعنی یه چیزی که خیلی مشخصه دیگه از همین چیزایی که گفتیم، میراث مشترک تو اینا خیلی زیاده. اصلا شاید اینطوری که مثلا میگم اینا و این دوتا و اینا خودشون اینطوری نمیدیدن، اینا رو یک دنیا میدیدن. گفتم مثلا آدمای اصلی که تو نقاشی هستن تو کتابم هستن. از اون بالاتر مهمترین آدما در واقع مشترکن. تفاوتایی در نگاه بهشون هست ولی یکی هست. درباره یه آدمای مشترکی صحبت میکنن. من فکر میکردم که احتمالا اینطوری که اروپایی‌ها خودشون رو وارثان فلسفه و دانشمندان مثلا یونانی بدونن، این طرف اینطوری نباشه. ولی به نظر میرسه که برای جوامع خاورمیانه‌ای، غرب آسیای قرون میانه، سده‌های میانه، اینا خودی حساب میشدن به یه معنی. یعنی قفطی نویسنده به زبان امروز که نگاه کنی خودش مصریه که در شام زندگی میکرده. اکثر دانشمندان و فلاسفه یونانی که دربارشون صحبت میکنه یا شامیان در اصل یا مصریان، یا اگه جای دیگه به دنیا اومدن در شام و اسکندریه و اینا کار میکنن، زندگی میکنن. اسمشون رو گفتم، بطلمیوس و بقراط و ارشمیدس و اقلیدس و همه اینایی که تو ذهن ما اسمشون چون یونانیه فکر میکنیم یونانیان، اروپاییان، برای قفطی اینا دیگری حساب نمیشن. یعنی حالا خودم سوای این که اهل کجا بودن و کی به دنیا اومدن و کجا به دنیا اومدن اینا، یه نگاهی انگار هست که اینا خب متعلق به جهان دانشم مرز نداره. بعدم اصلا اینا مثل این که اینطوری نمیبینه که من میبینم یا ما میبینیم. کتاب براش واقعا فرقی نداره خیلی که اینا کجایین، مال چه زمانین، حتی از هند و ماوراءالنهر فرارودان تا اسپانیا و از اول زمان تا اون لحظه‌ای که داره مینویسه همه اینا رو تقریبا یه جور میبینه. همینطور درباره دین و مذهب اینا
کتابو که میخونی فرقی مثلا به خاطر عنوان دینی بین اینا نمیبینی. نقاشی هم همینطوره، ولی تو کتاب دیگه خیلی واضحه. کتاب حالا چون نقاشی حرف که نمیزنه که تصویره دیگه، کتاب عقایدشون رو میگه، توضیح میده، ولی در بند اسم دینا نیست. یعنی نمیاد اینطوری تمایز بده. پیروان ادیان غیر ابراهیمی هستن، رومی و یونانی و هندی و اینا هستن، سابئی و یهودی و مسیحی و مسلمون هم هستن، زرتشتی هم شاید باشه. اینطوری نیست که مثلا اکثریت مسلمون باشن یا به خاطر مسلمون بودن مثلا یه جور دیگه‌ای دربارشون بهتر صحبت بکنه. به نظر میاد یه دانش دوستی حداقل در هر دو مؤلف یا پشت هر دو اثر بوده که تمایلات دینی یا قومی، نژادی، زبانی، محلی اینا اگر هم داشتن توش تعصبی نیست، دیده نمیشه. این به نظرم یه نکته جالبی بود. یه نکته جالب دیگه رابطه دین و فلسفه است در این دوتا دنیا. یادتونه گفتم شباهت‌های فکری رو می‌خوایم ببینیم و اینا دیگه، چون هر دوتای این اثرات دارن به یه معنی توی زمینه دینی تولید میشن. نقاشی که گفتم مثلا به سفارش پاپ، در محل سکونت پاپ، یعنی بالاترین مقام مذهبی جهان کاتولیک دستورشو داده، پولشو داده. کتابرم یک فقیهی نوشته، فقیه و قاضی نوشته در دنیایی که دین جایگاه خیلی بالایی داره، در زمانیه که خلیفه عباسی هنوز بغداد نشسته. یعنی رو کاغذ خلیفه فاطمی هم اخیراً کارشو ساخته، در دنیای دینی هست. منتها توی این دنیای دینی اینا نگاهشون به فلسفه حداقل از اونی که من تصور داشتم خیلی بازتر و خیلی پذیراتر بود. این هم برام جالب بود. اما یه چیزایی هم هست که متفاوته وقتی که نگاه میکنیم، باز بجز آدما و اینا. مثلا وقتی نگاه میکنی این جهان کاتولیک با فلسفه ارسطویی به یک صلحی رسیده. یعنی دین و فلسفه کلاسیک توی این جهان نقاشیه با همدیگه دعوایی ندارن. تو همون ساختمونی که این نقاشی رو کشیدن، روی دیوار دیگه خدای پدر و مسیح و مریم و یحیای تعمید دهنده و اینا هم هستن، دور هم نشستن و مشکلی هم ندارن که روی این دیوار این طرفی مثلا ارسطو و افلاطون و اینا هستن. اساسا گفتم این که پاپ به رافائل گفته اینا رو اینجا بکش، خودش نشون میده که مشکلی ندارن دیگه. البته حواسمون باشه داریم درباره فلسفه و علم کلاسیکی صحبت میکنیم که تا اون موقع جمع شده بود. یعنی درباره علم به معنی امروزی و روش علمی و اینا حرف نمیزنه. اون یه داستان دیگه است، چون اون میراندولاری که گفتم باهاش مقابله کردن هیچ. در ادامه این داستان هم میدونیم که با حرف تازه کلیسا مسئله داره. 100 سال بعد از همین نقاشی مکتب آتنه که ماجرای گالیله اتفاق میفته. ولی درباره علم کلاسیک میبینیم که مسئلهشون حل شد، به صلح رسیدن. حتی سر ماجرای گالیله هم میشه اینطوری فهمید که در واقع دارن از همون علم کلاسیک دفاع میکنن، همون بطلمیوس رو میخوان بچسبن به همون داستان مدل بطلمیوس و اینا. ولی جهان اسلام یه خورده فرق میکنه. توی جهان کتاب خود فلسفه کلاسیک هم مورد پذیرش نیست. یعنی کتابو که ببینید تقریبا واضحه که خود قفطی خیلی دلش گرفتار فلاسفه و مخصوصا ارسطو و ایناست. به فارابی خیلی ارادت نشون میده، به ابن سینا اینا. اما میگه سقراط و افلاطون و ارسطو اینا کافرن، با اینکه به خدا اعتقاد دارن، به جهان بعدم نه تنها اعتقاد دارن بلکه عقلی میان تعریف میکنن، اثبات میکنن. ولی میگه اینا و پیروانشون اینا کافرن. حتی ابن سینا و فارابی رو میگه اینا پیروان ارسطو ان و خیلی خفنن و خیلی شاخن و اینا، ولی کافرن. چرا کافرن؟ چون که اینا به معاد جسمانی اعتقاد ندارن، میگن معاد فقط روحانیه. این یعنی کافرن. چون که اینا میگن خدا فقط عالم به کلیات، به جزئیات نیست، پس کافرن. چون که از نظرشون عالم قدیمه و حادث نیست، یعنی آدم همیشه بوده، خلق نشده اینا، پس کافرن. با همه احترامی که برایشون قائله. ولی نمیگه چون کافرن اینا رو مثلا باید بندازیم دور یا به درد نمیخورن یا مثلا هرچی. تقریبا شبیه غزالی میاد یه تقسیم بندی از دانش اینا میده، آدمی مثل ارسطو و فارابی و ابن سینا و اینا. چیزایی که اینا میگن چند دسته میشه کرد. ریاضی هست، منطق هست، طبیعی هست، الهی هست، سیاسی، اخلاقی اینا هست. بعد میگه تو اینا تنها چیزایی که بده و باید حتما انکار بشه و اینا بیشتر مباحث الهی و اینایی که اینا صحبت میکنن و تا حدودی هم طبیعی، از اون جهت که اینا باعث میشه که برسن به اونجایی که تهش میخوان معاد جسمانی رو انکار کنن. بگن معاد که مثلا همه دوباره زنده میشن، جسما زنده نمیشه، روحا زنده میشه. چون بخواد تهش به اینجا برسن پس اینا باطلن. ولی
بقیه حرفاشون چیز بدی نیست، به ذات خودشون آدمای بدی نیستن، چیز بدی ندارن. تنها اشکالی که به اینا وارده تو این زمینه هاست و تو زمینه های دیگه مشکلی که هست اینه که آدما اونا رو میخونن، میبینن اینا چقدر خفنن، مقهور میشن، میگن آدمی که انقدر کارش درسته این حرفا رو میزنه لابد بقیه حرفاش هم درسته، بعد میرن منحرف میشن، کافر میشن و اینه که بده. یا این که میگه که خیلی عجیبه، میگه که آدما اینا رو میخونن یاد میگیرن که برای اینکه حرفو قبول کنی لابد باید دلیل منطقی داشته باشی، بعد میبینن عقاید دینی رو با برهانهای محکم و اینا نمیشه استوارش کرد، در نتیجه عقایدشون شل میشه. بر همین یه خورده اینا خطرناکن، ولی کلن میشه از اینا بهره برد، میشه از اینا مثلا یه استفاده هایی هم کرد و اینا. یه جورایی انگار اینجا برعکس جهان کاتولیک حداقل قرون رنسانس دعوا با خود فلسفه کلاسیکه، ولی چون به نظرشون حرفای فلاسفه کلاسیک خیلی منطقیه نمیرن دنبال یه آلترناتیوی که مثلا باگ اونا رو رفع بکنه و اینا. میگم اون که درسته کارش که نمیشه کرد، پس چیکار میتونیم بکنیم؟ میتونیم کل قضیه رو بزنیم زیرش، بگیم کلا فلسفه بده، که در نتیجه میرسه به اونجایی که پس لابد کلا فکر کردن بده. حالا البته میگم اینجا منظورم در بین افرادی که نظرشون اینه که متن دینی رو نمیشه اینجوری تفسیر کرد که با این عقاید جور در بیاد دیگه، چون همیشه آدمایی هم هستن که طور دیگه فکر میکنن، مکاتب فکری متفاوت هست و همه این داستانا. بعدش هم که میگن کافره، همیشه نتیجهش هم یکی نبوده. ابن سینا هم میگفتن کافره، کم نبودن که میگفتن کافره، خودش گفت کفر چمنی گزاف و آسان نبود، ولی میگفتن، خیلی هم میگفتن، ولی نتونستن بکشنش، زورشون نمیرسید. منتها به سهروردی زورشون میرسید و کشتنش. یه چیز دیگه ای که باز جالبه به نظرم اینی که اون آدمی که حداقل تو اون جهان سده‌های میانه، آدمی که اون بالا نشسته، خود اون نفر، خود اون شخصی که در رأس قدرت دینی یا سیاسیه، این که اعتقادش چی باشه، اعتقادش این باشه که مثلا دین و فلسفه جمع پذیر هستن یا نه، این خیلی اثر داره روی داستان. چون مثلا در جهان مسیحیت کاتولیک این پاپ جولیوس دوم مشخصه که اینطوریه، همونی که میگم این نقاشی رو سفارش داده، قدرت سیاسی داره، اصلا رهبر سیاسی مهمیه در اروپای اون موقع. در مذهب هم که خب بالاخره پاپ دیگه، حرفش خیلی برو داره. جهان اسلام اون موقع همچین کسی دیگه توش نیست، ولی قبلا بوده. خود قفطی هم چند جا اشاره میکنه به مأمون خلیفه عباسی که در زمان خودش هم قدرت سیاسی داره، هم یه مشروعیت مذهبی خوبی انگار داره و هم نگاه خیلی مثبتی داره به فلسفه. در نتیجه به گفته آقای قفطی، کسیه که در اشاعه فلسفه و مخصوصاً فلسفه ارسطویی در جهان اسلام خیلی اثر داره. این حرف خیلی منو کنجکاو کرد. کنجکاو بودم یه مقدار نسبت به مأمون عباسی، ولی الان خیلی بیشتر دوست دارم درباره مأمون یه کاری خود مفصل‌تری بکنیم. باید موضوع مناسبش رو پیدا کنیم. یه ایده‌ای اگر داشتید، یه کنجکاوی، سوالی، موضوعی درباره مأمون و دوره مأمون، کامنت بذارید، من واقعا خیلی استقبال میکنم ازش. چون یه واتیف تاریخی جالبی میشه دیگه که اگر آدمایی مثل مأمون میموندن و مثلا سلطان میموندن، خلیفه موندن، حاکم حکومت‌های اسلامی میموندن، چی میشد؟ تکلیف جریان علم، روند برخورد با علم و فلسفه در دنیای اسلام چطور پیش میرفت؟ آیا این فاصله علمی بعدن تکنولوژیک به وجود میآمد؟ نمیآمد؟ حمله مغول میشد؟ نمیشد؟ جامعه چی میکرد در مقابل اون؟ خیلی داستان هست. حالا بر همین مطالعه کردن اون داستان مأمونم برای من خیلی جالب شد. یه چیز دیگه هم که توی خود ویدیو اشاره هم کردم، قفطی خیلی اصرار داره که همه علوم و حتی فلسفه و اینا همه رو ریشه‌شو برسونه به پیغمبرا. میگه اصلا اولین پزشک هرمسه، همون ادریس پیغمبره، که اینم درسشو پیش جدش شیس خونده، شیس پسر آدم، یعنی قشنگ میرسونه اینطوری به پیغمبرا. بعد با مزه است، میگه ایرانیا میگن که هرمس که اولین پزشک بوده این نواده کیومرسه. کیومرس بعضیا میگن در معادل همون آدم ابوالبشر ادیان ابراهیمیه در فرهنگ ایرانی، چون از خاک مر جانور بنده کرد، نخستین کیومرس را زنده کرد. اولین آدم کیومرس بود. ولی اصرار داره قفطی که وصل کنه همه رو به پیغمبر. در مورد افلاطون، ارسطو اینا اینطوریه که ارسطو شاگرد افلاطون، افلاطون که شاگرد فیثاغورس، شاگرد سقراط، سقراط هم که شاگرد فیثاغورس بوده. پس
همه اینا از فیثاغورس یاد گرفتن. فیثاغورس هم که اصلا اومده بوده پیش انبیای بنی اسرائیل شاگردی کرده، علمشو از اونجا به دست آورده. خیلی نگاهش اینطوریه که همه چی رو برسونه به پیغمبرا. نقاشی اینطوری نیست. نقاشی البته خب چند قرن بعد کشیده شده در دوره رنسانس و اینا. کلا نگاهش یه خورده‌ای متفاوته. رنسانس خودش در یه معنای اینه که بریم حالا قبل از مسیحیت بگیم اونا هم اوکی دیگه، بریم دنبال در جستجوی دانش و اینا، بریم اونجا. بر اساس این بنا شده که اینطوری نیست که هرچی قبل از عیسی بود باطله. اتفاقا داره توی نقاشی هم میگه بیا اینم افلاطون و اینم ارسطو و اینم سقراط و اینم اقلیدس و اینم فیثاغورس و اینم خلاصه همه اینا. خیلی بر من به مطالعه جالبی شد این کار. یک نگاه سریع و مختصری کردیم به 2 تا اثر مربوط به هم یه جورایی، یعنی ما مربوط به هم دیدیمش درباره تاریخ فلسفه و تاریخ علم، در 2 تا دنیایی که ما فکر می‌کردیم خیلی متفاوتن ولی در یه زمینه‌های زیادی خیلی به هم شبیه بودن. دنیای مدرسه آتن رافائل و تاریخ الحکمای قفطی. امیدوارم شما هم پسندیده باشین. ما اسم همه اینایی که توی این نقاشی شناخته شده بودن رو نگفتیم چون بالاخره زمان ویدیو محدوده. شاید شما بتونید بعضی دیگه رو حدس بزنید، شاید هم چیزایی بدونید که ما ندونیم. شماره میزنیم روی تصویر اینا رو. شما اینجا میتونید تصویر رو پاس کنید، نگه دارید که راحت تر بشه. توی کامنت ها مثلا بگین 1 اینه، به من فکر میکنم 2 اینه، 3 اینه، 4 اینه. اونایی که مخصوصا ما نمیدونیم یا نگفتیم بگین که یاد بگیریم. دم شما گرم که اینو دیدین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ویدیوی مقایسه یا در کنار هم دیدن شاهنامه طهماسبی و نقاشی‌های سیستین چپل رو هم پیشنهاد میکنم اگر ندیدین ببینین. اگر هم دیدین یه بار دیگه ببینین، واقعا دیدنی.